دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. من به تو نیاز دارم. سامم به تو نیاز داره. اگه تو نباشی، تنهایی منو از پا در میاره. من شاید بهتر از هر کسی حالش رو درک میکردم، چون یه زمانی پا توی این مسیر گذاشته بودم و حس و حال الانشو تا حدودی کشیده بودم. هرچند که گلی اوضاعش خیلی بدتر بود. اصلا قابل قیاس با من نبود. گلی حال آدمی رو داشت که نصف عمرشو توی راه اشتباهی سپری کرده و حالا واسه ادامه راه هیچ امیدی نداره. ادامه راهی که جز سیاهی و پوچی هیچی توش نیست. اما الان گلی به نور امید نیاز داشت. نور امیدی که بپاشه به زندگی سیاهشو، این حس کثیف بودن و از دلش بشوره و ببره. کاری که احمدم یه روزی در حق من کرده بود و حالا وقتش بود به شکرانه اون منم در حق گلی انجام میدادم. وقتش بود دستشو بگیرم و بکشمش بیرون از منجلابی که خیال میکرد دیگه هیچ راه فراری ازش نیست. هم به خاطر خودش، هم به خاطر طفل معصومش. نگاهم که به چشمای خیس از اشک سام افتاد، دلم کباب شد واسش. اون یه پسر بود و 4 روز دیگه که پشت لبش سبز میشد، غیرتش اجازه نمیداد این طور چیزی رو تاب بیاره. پس باید مادرشو نجات میدادم تا آینده اون بچه هم نجات پیدا میکرد. انگار که حرفام روش بی تاثیر نبود، چون با همون چشمای خمار خیس اشکش سر زده بود بهم. میشنوی چی میگم گلی؟ من بهت نیاز دارم، تو هم به من نیاز داری. ما جفتمون به هم دیگه نیاز داریم تا خم نشیم زیر بار این زندگی و نشکنیم. گلی، امروز فهمیدم جمال طرف حساب حاجی مرتضاست و همین جمعه واسهشون فرش برده. گلی، با این حساب یعنی دیگه جای من اونجا امن نیست. نه تنها اونجا، بلکه هیچ جای این شهر واسه من امن نیست. بیا با هم بریم از اینجا. گلی با دقت و حرفام گوش میکرد. وقتی ماجرای جمال و فروش قالیاب حجره رو شنید، نگاهش یهو رنگ ترس به خودش گرفت. یه جوری که درد خودش یادش رفت و گفت: یا خدا، جدی میگی؟ تو از کجا فهمیدی؟ از اینکه تونسته بودم ذهنش رو از فکر و خیالای چرت و پرت دور کنم، خوشحال شدم و ماجرا رو واسش تعریف کردم. لب پایینش رو گزید و گفت: خاک بر سرم دختر. یعنی اول اومدن کاباره پی تو، بعد رفتن حجره. خدا مرگم بده. اگه روز اول می اومدن حجره تو رو اونجا می دیدن. حتی از تصورشم تن و بدنم می لرزید. گلی دستم و فشار داد. نمیخواد بترسی جونم. یه راهی واسش پیدا می کنی. ولی خب یه خوبی که داره اینه که مطمئنیم حالاها اون طرفا دیگه پیداشون نمیشه. گلی راست می گفت. تا زمانی که چند تا فرش دیگه بافته نمیشد، جمال نمی اومد شهر تا به حجره حاجی تحویلشون بده. ولی خب آخرش که چی؟ باید هرچه سریعتر یه فکری به حالش میکردم. با دیدن حال روحی خراب گلی توی اون روزا واسه همیشه قید رفتن از اون خونه رو زدم. اما تصمیممو گرفته بودم. باید راضیش میکردم قید کار کردن تو اون کاباره رو بزنه و قبول کنه با هم از این شهر بریم یه جایی که هیچ آشنایی چشمش بهمون نیفته. با اینکه کلی باهاش حرف زده بودم، اما هنوزم تو همو گرفته بود. وقتی پای گاز وایساده بود و کتله سرخ میکرد، رفتم کنارش و دستمو حلقه کردم دور کمرش. نبینم گرفته باشی گلی خانم. من همیشه تو رو محکم دیدم. اگه تو بخوای کم بیاری و جا بزنی، پس من چی بگم؟ گلی خندید و برگشت. یعنی سعی میکرد بخنده، ولی من میدونستم نگاهش چقدر غم داره. من همیشه میدونستم کار گلی چیه و چجوری پول در میاره. ولی خب واسه اولین بار بود که اینجوری تو سرش زده بودم و به روش آورده بودم و همین باعث شده بود غرورش جریحه دار بشه و پیشم سرخورده بشه. عین چی از حرفام پشیمون بودم، ولی دیگه نمیتونستم پسشون بگیرم و کاری از دستم بر نمی اومد. هرچی بیشتر حال خراب و رفتار کلافه و سردرگمش رو میدیدم، مصمم‌تر میشدم واسه دل کندن و رفتن از این شهر. دم غروب وقتی مثل همیشه لباس پوشید و راهی کاباره شد، به خودم قول دادم هرچه سریعتر نجاتش بدم از این برزخ. اون شبای ذهن مشغول به بچه‌ها رسیدم و نشستم پای دار قالی. اما اونقدر ذهنم درگیر بود که حتی یه رجم نتونستم ببافم. خودم کم دستم کند بود، این ذهن مشغولم کار داده بود دستم. تا صبح 1000 بار یه رج رو بافتم و شکافتم و دوباره از نو. دمدمای صبح با حس گردن درد شدیدی سرمو از روی زانوهام بلند کردم. همونجور نشسته پای دار خوابم برده بود و تو خواب 1000 بار چشم گریون گلی رو دیدم که به هم التماس میکرد کمکش کنم. ناخودآگاه یاد گل خانم افتادم. وقتی کله سحر واسم آفتاب لگن آورد تا وضو بگیرم.
چقدر با همون 2 کلم حرف زدم با خدا دلم آروم گرفته بود. پا شدم رفتم کنج حیاط، تو اون سوز سرمای صبح زمستون. با آفتاب یه گوشه ی حیاط وضو گرفتم و یه تیکه سنگ تخت از تو باغچه کوچیک روبرون برداشتم. چون معتقد بودم خدا خودش بهتر از هر کسی میتونه کمکمون کنه. آخرای نماز خوندنم بود که صدای کفشای پاشنه بلند گلی رو شنیدم. روی پنجره نشسته بودم و سلام میدادم که گلی چشمش افتاد بهم. قبول باشه. بهش لبخند زدم. نگاهش یهو سر خورد روی تیکه سنگی که به جای مهر جلوم گذاشته بودم و آروم گفت: تو این خونه تا حالا یه رکعت نمازم خونده نشده. ببخشید که مهر نبود. نمیدونستم اهل نماز خوندنی. خندیدم و چادرمو از سرم برداشتم. هم آقام خدا بیامرز اهل نماز بود، هم احمد. از وقتی زن احمد شدم نمازمو میخوندم. ولی خب وقتی خدا ازم گرفتش، انگار که سر لج افتاده باشم، گذاشتمش کنار. گلی پوزخند صداداری زد و در حالی که میخواست بره سمت مطبخ گفت: حالا چی شده که باهاش آشتی کردی؟ خیال کردی رو کرده بهت؟ من که شک دارم اصلا خدایی در کار باشه. با این حرفش بند دلم پاره شد. چون به نظرم هر آدمی نیاز داشت که یکی رو بپرسته. واسه روزای سختش. واسه روزایی که کم میاره تو زندگی و مجبوره به یه ریسمانی چنگ بندازه. و چی بهتر و قشنگتر از اعتقاد به خدا؟ زیر لب گفتم: استغفرالله، چرا کفر میگی؟ گلی همون جوری که داشت بساط صبونه رو آماده میکرد لب زد: کفر میگم؟ کجاش کفره؟ تو کجای زندگی من خدا رو میبینی؟ هان، اون وقتی که سعید و زیر گرفتن و در رفتن کجا بود؟ یا اون وقتی که با یه بچه کوچیک آواره کوچه خیابونا شدم کجا بود؟ چرا دست دراز نکرد کمکم کنه؟ هان، چرا وقتی مجبور شدم برم تو اون خراب شده و چوب حراج بزنم به عفتم کاری نکرد واسم؟ هان، بدبخت، تو توی زندگیت خدا میبینی آخه؟ کدوم خدا؟ اگرم باشه واسه ما بدبخت بیچاره ها نیست، واسه بنده های خوبشه. نفهمیدم کی دوباره اشکام سرازیر شد. هیچی نمیتونستم بهش بگم. حرفش حق بود. از اون حرفای حقی که تلخیش تا مدت‌ها میمونه سر دلت. گاهی منم از خدا گله میکردم که چرا هیچ جای این زندگی حواسش به ما نبوده. گاهی خسته میشدم و کف میگفتم که شاید ما رو گم کرده و نمیبینه. ولی هیچ وقت این گلی کف نگفتم که خدا اصلا نیست. شاید چون اوضاع من خیلی بهتر از حال و روز گلی بود. رفتم کنارش و کتری آب رو از دستش گرفتم. گلی، یه چیزی شده تو. نگام کن. با هم حرف بزن. تو اینجوری نبودی. تو قوی ترین زنی بودی که من تو زندگیم دیدم. چرا یهو این ریختی شدی؟ بریدم دیارا. از این زندگی نکبتبار بریدم. از این که هر کثافتی از راه میرسه و هر کاری دلش میخواد با هم میکنه و آخرم اینه یه تیکه آشغال میندازتم دور. خسته شدم. اینا رو گفت و سر خورد و روی زمین نشست. کنارش نشستم و گفتم: گلی، این حال بدت یه نشون است. این یعنی دیگه وقتشه بیای بیرون از این کار. به خدا راست میگم. بیا جمع کنیم از این شهر بریم. گور بابای اسماعیل هر کی تو رو میشناسه. میذاریم میریم یه جایی که دست هیچکی بهمون نرسه. گلی اشکاشو پاک کرد. نمیخوام به خاطر من به خطر بیفتی. نمیخوام به خاطر این زندگی لجن من تو اذیت بشی. کی گفته همش به خاطر توئه گلی؟ من خودمم تو خطرم. تو این شهر هر لحظه ممکنه اسماعیل یا جمال و دور و بریاش منو پیدا کنن. تو بیا یا نیای من باید برم. نور امیدو که تو چشمش دیدم ته دلم گرم شد. بوسه‌ای روی گونه خیسش نشوندم و گفتم: پاشو قربونت برم. پاشو صورت تو بشور تا بشینیم یه فکری به حال این زندگی کنیم. به قول خودت با نشستن و آبخوره گرفتن که چیزی درست نمیشه. بعد از صبونه گلی از رویاهاش گفت. از نگاه مردم میگفت که دلش میخواست به چشم یه زن پاکدامن نگاش کنن. گلی ذاتاً آدم بدی نبود. حتی میتونم بگم بعد از احمد خدا بیامرز و خان بابا شاید اون بهترین آدمی بود که تو زندگیم دیده بودم. فقط دست سرنوشت اونو به این روز انداخته بود. چون آدما تو شرایط سخت صبر و طاقت یکسانی ندارن و همه نمیتونن درست تصمیم بگیرن. اون حرف میزد و من تو فکر و رویا بودم که گفت: هی دختر، بس دیگه هر چقدر خیال بافتیم. پاشو یکم قالی بباف تا منم یاد بگیرم. با خنده نگاش کردم که گفت: هان، چیه؟ نکنه انتظار داری تو زندگی جدیدم از این کارا بکنم؟ از این که میدیدم عشق زندگی جدید اینقدر سر حالش آورده انرژی میگرفتم. اتفاقا خوب فکریه گلی. اگه تو هم یاد بگیری میتونیم زودتر تمومش کنیم. اینجوری میفروشیمش به حاجی و هر چی پول و پله داریم جمع میکنیم و میریم. گلی سری تکون داد و رفت پای دار قالی نشست. خوبه،
تو این فاصله منم هر چی طلب تو این چند سال از اسماعیل داشتم صاف میکنم. کنارش نشستم و گفتم یعنی بازم میخوای بری کاباره؟ بی خیالش رو تو رو خدا. نمیخواد بری دیگه. ضربه‌ای به بازوم زد. دختر، نمیشه که وقتی هنوز داریم تو این خونه زندگی میکنیم بزنم زیر همه چی و بگم دیگه نمیام. خب یارو خر که نیست. همیشه میاد دم خونه رسوام میکنه. باید وقتی همه کارامونو کردیم بی هوا دستشو بذارم تو پوست گردو. میخوام دقیقاً عین خودت یه شب گم و گور بشم. با این تفاوت که میخوام زندگیشو نابود کنم. اون روز اونقدر غرق خیال خوش و حال و هوای زندگی جدید بودم که حرفای گلی درباره نابود کردن اسماعیل جدی نگرفتم. بعد از اون روز اما دیگه کامل حس می‌کردم که گلی به زور داره کار کردن توی کاباره رو تحمل میکنه. هر وقت از سر کار برمیگشت تا چند ساعت اعصابش خورد بود و تو خودش فرو میرفت. آخر هفته که شد بچه‌ها رو سپردم به گلی و راه افتادم سمت حجره. با دیدن اون فرشا توی اون حجره احساس امنیتی که تمام این مدت داشتم از دست داده بودم و حس می‌کردم هر لحظه ممکنه در حجره باز بشه و جمال جلوی چشمم ظاهر بشه. روزایی که میرفتم حجره اونقدر اضطراب داشتم که حتی یه لقمه هم نمیتونستم نهار بخورم و تا برسم خونه از معده درد به خودم میپیچیدم. گلی که حال روزمو میدید سعی میکرد روزا بشینه پای دار قالی و کمکم کنه تا هرچه زودتر تمومش کنی. ولی خب چه کمکی؟ اون حتی از منم نابلدتر بود و همون 4 تا دونه گرهیم که توی 1 ساعت میزد اونقدر شلو و کچ و کله بود که قایمک هر وقت حواسش نبود میشکافتم و از نو میبافتم. دلم نمی اومد بهش بگم، ولی هر لحظه بیشتر از قبل حس می‌کردم که گلی هیچ استعدادی تو قالیبافی نداره. به نظرم بهتر بود هر وقت از این شهر می‌رفتیم اون دست به کار خیاطی می‌شد که توش کمی تبحر داشت، نه قالیبافی. آخه اونطور که تعریف می‌کرد اوایل زندگیش با سعید به خاطر اینکه کمک خرجش باشه میرفته خونه همسایه و از چرخ خیاطیش استفاده می‌کرده و واسه اهل محله و چند تا کوچه این طرف و اون طرف لباس می‌دوخته. به قول خودش یا باریکه‌ای بوده تو اون روزای سخت. ولی بعد از فوت سعید با خیاطی کردن واسه 4 تا آدم از خودش بدبخت‌تر و فقیرتر نمیتونسته خرج زندگی و بچه کوچیکشو در بیاره. واسه همینم اون اوایل میره تو محله‌های بالا شهری دنبال کار. اما هیچ کدوم از خیاطخونه‌های اونجا حاضر نبودن قبولش کنن، چون نه معرفی داشته و نه سابقه کاری. و اینطور شده بود که گلی ناامید و سرخورده سر از کاباره اسماعیل در میاره و خیاطی رو واسه همیشه میذاره کنار. اون روز حاجی کنارم نشسته بود و داشت به هم یاد میداد که چجوری پارگی فرش قدیمی رو که یکی از مشتریا واسش آورده بود و رفو کنه. خجالت زده به حرکات دستش نگاه میکردم. هنوزم تنم از شدت شرم و خجالت اون لحظه‌ای که حاجی فرشش رو به هم نشون داد و گفت بشین رفوش کن که مشتری فردا میاد سراغش، اما من عین مترسک وایساده بودم و نگاش میکردم داغه. فقط خدا میدونه چند بار مردم و زنده شدم تا تونستم بهش بگم رفو کردن فرش رو بلد نیستم. اخماش که واسه یه لحظه در هم شد گفتم الانه که بگه چرا روز اول به هم دروغ گفتی. اما حاجی مرتضی دقیقاً عین فرشته ها بود. اونقدر مرد با شرفی بود که بروم نیورد و نشست پای این که یادم بده. اصلا خوب بودنش تا اون جایی که تاب و شکنی کرده بود. توی اون دور زمونه هیچ کسی تو اون حجره ها زنی رو راه نمیداد. اما حاجی برخلاف جماعتی که اونجا بودن مردونه پشت من ایستاده بود. در واقع واسم پدری کرده بود. گیج و منگ به حرکت دستش نگاه میکردم تا هرچه سریعتر یاد بگیرم و کمتر جلوی چشمش خجالت بکشم. نیم ساعتی درگیر یاد دادم به هم بود که در حجره با صدای جیرجیری باز شد. سر بلند کردم و با مصطفی چش تو چش شدم. ای ماشاءالله به تو پسر، بیا که خیلی خوش موقع اومدی بابام جان. بیا به این دختر رفو کردن یاد بده که من کمر و زانوی نشستن رو زمینو ندارم. مصطفی همونجوری که با هم سلام علیک میکرد جای حاجی رو که حالا روی صندلی مخصوصش نشسته بود کنارم پر کرد. چادرمو کمی جلوتر کشیدم و ازش فاصله گرفتم. مصطفی لبی پاره فرشو توی دستش گرفت و گفت حاجی این زیاد کار میبره. نباید میگفتی فردا بیاد سراغش. گلی خانم دستنها از پسش بر نمیاد. عیبی نداره بابام جان. تو هر چقدرشو میتونی انجام بده تا گلی خانم رو دستت نگاه کنه. ایشالله از سریای بعد تنهایی از پسش بر میاد. مصطفی سری تکون داد و شروع کرد به کار کردن. حرکت دستاش اما اونقدر تند بود که به سختی میشد فهمی داره چی کار میکنه. همونجور سرشو خم کرده بود و بدون توجه به من چش دوخته بود پارگی فرش رو رفوش میکرد. از اینکه هیچ کاری از دستم بر نمیومد حسابی کلافه و خجالت زده بودم و حس میکردم حاجی و مصطفی هم
همین حسو دارن. چون مصطفی هیچ تلاشی واسه یاد دادن کارش بهم نمی‌کرد و من حسابی کلافه شده بودم. بعد از 1-2 ساعت بی‌وقفه کار کردن، سرشو بلند کرد و کش و قوسی به بدنش داد. خودخوری و خجالتو گذاشتم کنار و رو کردم بهش. ببخشید پسر حاجی، نمیخواد یکم به من یاد بدید؟ شاید زود یاد گرفتم و تونستم کمک دستتون باشم. والا اینجوری که شما سرتون رو انداختید پایین و تون کار میکنید، من هیچی نفهمیدم به خدا. خیر سرم قرار بود یاد بگیرم. مصطفی انگار از لحن حرف زدنم حسابی جا خورده بود. چون چند ثانیه‌ای با دهن باز زور زد بهم. اما سری خودش رو جمع و جور کرد. ببخشید به خدا. من وقتی غرق کار میشم همه چیز یادم میره. خدا شاهده اصلا یادم رفته بود شما اینجایید. بیشتر لجم گرفت. حس کردم میخواد کوچیکم کنه و بگه اونقدر حضورت کمرنگ و بی‌خاصیته و آقام از سر ناچاری استخدامت کرده که پاک فراموشت کردم. سعی کردم غیظ و غضبمو کمتر کنم و گفتم خیلی خوب، حالا که دیدی 2 ساعت اینجا نشستم دارم شما رو نگاه میکنم. پس لطفاً یکم آرومتر کار کنید تا منم یاد بگیرم. یه اشتباهی کردم واسه گرفتن این کار از روی استیصال. به حاجی گفتم رفو کردم بلدم. الانم دستم مونده تو پوست گردو و بیشتر از اون چه که فکرشو بکنید شرمندم. مصطفی لبخندشو به زور جمع جور کرد. بله، از اعصاب خورد و اخمای در همه چیزایی دستگیرم شد. عیبی نداره. من بهتون یاد میدم. فقط کافیه با دقت به دستام نگاه کنید. اگه آدم باهوشی باشید 5 دقیقه یاد میگیرید. کاری نداره. دلم میخواست خیلی زود رفو کردن و یاد بگیرم تا بهش بفهمونم خیلی باهوشتر از اون چیزیم که فکر میکنه. که اگه اونجامو نظافت میکنم فقط به خاطر جبر زمون است، نه از بی دست و پا بودنم. واسه همین یه جوری سرمو خم کرده بودم و با دقت نگاه میکردم به دستاش که یهو وقتی قلابو گرفت سمتم و گفت خیلی خوب، دیگه به اندازه کافی نگاه کردین. حالا وقتشه نشون بدین چیا یاد گرفتین. به زور تونستم گردنمو صاف کنم و قلابو از دستش بگیرم. اما نمیدونم چرا دستام میلرزید و از اضطراب این که میخواستم جلوی چشمای تیزبینش کارمو شروع کنم، بعد اضطرابی افتاده بود به جونم. تو دلم بسم اللهی گفتم و قلابو تو دستم فشار دادم و یاد حرفای احمد افتادم که روزای اولی که تازه داشتم قالیبافی رو یاد میگرفتم چقدر ازم تعریف میکرد و میگفت تو خیلی توی قالیبافی استعداد داری. منم همیشه میخندیدم و میگفتم آخه کجای دنیا به این که ساعتی یه رج ببافی میگن استعداد. احمد اما میگفت همین که میتونی تمیز و سالم این زنایی که سالها تجربه دارن یه رشقالی در بیاری خودش خیلیه. حالا دیگه مهم نیست چقدر طول بکشه. تو ذهنم دائم به حرفاش فکر میکردم و انرژی میگرفتم. احمد با اینکه کنارم نبود، اما حتی یادشم برام قوت قلب بود. کار سختی نبود. فقط کافی بود لبه های سابیده شده ی قالی رو با نخ تازه به هم ببافم. اونقدر غرق حرفای احمد و کاری که داشتم انجام میدادم شده بودم که یادم رفته بود پسر حاجی کنارم نشسته و با دقت زل زده به دستم. خب خدا رو شکر یاد گرفتیم. بیاین بریم یه گلویی تازه کنیم. بعدش دوباره میایم دوتایی میشینیم پای کار تا انشالله فردا بتونیم تحویل مشتری بدیم. نه ممنونم. دستتون درد نکنه. شما برید استراحت کنید، من اینجا هستم. آخه این فرش خیلی کار میبره. اگه دست کنم میمونه تا فردا. مصطفی دیگه اصرار نکرد و پا شد رفت کنار حاجی نشست. خسته شده بودم و کتفم تیر میکشید و انتظار داشتم پسر حاجی یکم بیشتر اصرار کنه تا منم کنارشون بشینم و یه چای تازه دم بخورم و بعد برگردم سر کارم. ولی واقعیتی که نمیشد انکارش کرد این بود که اونا صاحب کار من بودن و من کارگر و وظیفه‌م بود کارمو هرچه سریعتر انجام بدم. این انتظار و توقعاتم بیجا بود. همین که حاجی به خاطر دروغم عذرمو نخواسته بود، لطف بزرگی در حقم کرده بود. مردونگی به خرج داده بود. تقریبا نصف پارگی‌های فرش رو رفو کرده بودم که مصطفی با یه استکان چای و 2 دونه قند اومد سراغم. گلی خانم، بفرمایید این چای رو بخورید، یکم خستگیتون در بره. کمرمو صاف کردم و استکان چای از دستش گرفتم. و زیر لب تشکری کردم. اما تمام مدتی که من استراحت می‌کردم، اونجای من نشسته بود و کارمو انجام میداد. چای و هلهلکی سر کشیدم و نشستم کنارش. دوست نداشتم حس کنن دارم از محبت و لطفشون سوء استفاده میکنم. هوا تاریک شده بود و ما هنوز درگیر رفو کردن فرش بودیم. دلنگرون گلی و بچه‌ها بودم. از وقت همیشگیم 1 ساعتی گذشته بود و من هنوز توی حجره مشغول کار بودم. حاجی هم هر چند دقیقه یک بار می اومد بالا سرمون و غرغر میکرد که دختر جون پاشو برو سر خونه زندگیت، باقی کارو مصطفی انجام میده. ولی من حاضر نبودم کاری که وظیفه من بود و
رو کس دیگه ای بندازم. هوا دیگه کاملا تاریک شده بود که کارمون تموم شد. پاشو بابام جان، پاشو، دیر وقته، خوبیت نداره تنها را بیفتی تو شهر. پاشو تا مصطفی برسونتت خونتون. دست باچه از سر جام بلند شدم و چادرمو مرتب کردم. نه حاجی، مزاحم نمیشم. راه زیادی نیست. خودم میتونم برم. داشتم چرت و پرت میگفتم. از خونه تا بازار با پای پیاده تقریبا 1.5 ساعت راه بود. و حالا این وقت شب مونده بودم چه خاکی تو سرم بریزم. بابام جان، رو حرف بزرگترت حرف نزن. این مصطفی هم اینه برادرت حساب کن. والا به خدا کل شهر رو سرش قسم میخورن. شرمنده از این که فکر کرده بود به پسر اون اعتماد ندارم، سرمو زیر انداختم و چیزی نگفتم. حاجی دست کرد توی جیبش و مزد اون هفتم و با دستمزد رفو کردن فرش گذاشت کف دستم. از خوشحالی کم مونده بود پر در بیارم و تا خونه پرواز کنم. ازش خداحافظی کردم و پشت سر پسرش از حجره زدم بیرون. همه مغازه‌های بازار بسته بود و پرنده پر نمیزد و من از اینکه کسی نبود که منو کنار پسر حاجی ببینه خوشحال بودم. حوصله نگاه‌های سنگین و حرفای نامربوط کاسبای بازار رو نداشتم. همونجور که پشت سرش راه میرفتم نگاهم به خیابون بود تا شاید یه اتولی چیزی گیر بیارم و بتونم کرایه کنم که یهو پسر حاجی صدام کرد. گلی خانم، حواست کجاست؟ اتومبیل این طرف پارکه. با تعجب به جایی که اشاره میکرد نگاه کردم. یه شولت کرمی رنگ خوشگل کنار خیابون پارک شده بود. سعی کردم به روی خودم نیارم که از دیدن اون ماشین تعجب کردم. نمیدونم چه فکری پیش خودم میکردم که انتظار داشتم پسر حاجی عین من پیاده گس کنه. در عقب اتومبیل رو واسم باز کرد و خودش رفت سمت در راننده. اولین بار بود که سوار همچین اتولی میشدم. سعی میکردم اون ذوق بچگونه‌ای که واسه سوار شدن به اون اتوبوس تو دلم نشسته بود و نادیده بگیرم. ولی نمیشد. توی تاریکی خیابونا تمام حواسم به دم و دستگاه اتومبیل و ترانه ملایمی بود که از اتوبوس پخش میشد. کاش گلی هم پیشم بود تا میتونستیم این حسو کنار هم تجربه کنیم. شرمنده گلی خانم، اگه میشه آدرس خونتون رو زودتر بدین. یه جمنگ نگاش کردم. هنوزم به این که منو گلی صدا میکردن عادت نداشتم و هر از گاهی گیج میزدم. بعد از گلی منومن کردن آدرس خونه گلی رو دادم به مصطفی. از نگاه‌های مشکوکی که هر از گاهی از توی آینه بهم مینداخت میشد فهمی که حسابی بهم شک کرده. وقتی بعد از مدتی رانندگی سر کوچه نگه داشت برگشت طرفم. این همه راهو میگفتی هیچی نیست؟ از اینکه یهو انقدر خودمونی حرف زد تعجب کردم. و اخمامو تو هم کشیدم و دستمو گذاشتم روی دستگیره در. چون هم نمیخواستم مزاحمتون بشم، هم نمیخواستم واسم حرف در بیارن. زندگی یه زن بیوه اونقدر هم که شما فکر میکنید راحت نیست. بازم دستتون درد نکنه پسر حاجی. خیلی محبت کردید. منتظر جوابش نشدم و به سرعت نور ازش فاصله گرفتم و دویدم تو کوچه. وسطای کوچه بودم که در خونه باز شد و گلی با بلوز شلوار جلوم ظاهر شد. وای خدایا شکرت. دختر، گفتم یه بلایی سرت اومده. کجا موندی تا این موقع؟ دست باچه برگشتم و سر کوچه رو نگاه کردم که مصطفی تکبوق کوتاهی زد و راه افتاد و رفت. گلی چشمش که به اتول افتاد چنگی به بازوم زد. هوی ور پریده. اون یارو کی بود؟ من بدبختو بگو چقدر نگرانت بودم. شرمنده به خدا گلی. میدونم باید میرفتی سر کار. اما یه قالی آورده بودن باید رفوش میکردم. تا الان دستم بند اون بود. گلی همونجور که پشت سرم میومد تو خونه در رو محکم به هم کوبید. بله، فرشتونم تو اتول سر کوچه دیدیم. کلافه و خسته از این حرفای صد من یه غاز نشستم لب ایوون. گلی تو رو خدا اذیت نکن. به خدا خیلی خسته و لهم. امروزی که از دروغام پیش حاجی رو شد. نمیدونی چه حالی به هم دست داده بود. دلم میخواست زمین دهم وا کنه برم توش. چشم ابروی اومد و گفت نکنه شبله سوار حاجیتون بودن. نگاه چپ چپی حوالی صورت خندونش کردم. چون کارم طول کشید حاجی پسرش رو اجیر کرد تا منو برسونه. مصطفی پسر حاجیه. وگرنه حاجی خودش که سن و سالی ازش گذشته. خیلی خوب. باشه حالا تو هم. باور کردم. بگو ببینم کدوم دروغت رو شد. ماجرای فرش کهنه و نابلد بودنم و واسش تعریف کردم که شروع کرد به خندیدن. اوه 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 دختر، تا بند و آب ندادی باید جلو پلاسمون رو جمع کنیم و فلنگو ببندیم. آره دیگه، بیشتر از این نمیشه لفتش داد. وگرنه هر چی رشتیم پنبه میشه. اینو گفتم و یهو یادم افتاد به رفتن گلی به سر کارش. گلی، مگه نمیخوای بری سر کار؟ پاشو دیگه، همین الانشم دیرت شده. گلی با اخمای در هم از روی پله بلند شد. به جهنم، این دم آخری 4 تا گناه کمتر بهتر.
گلی که رفت 2 لقمه غذا خوردم و بچه‌ها رو خوابوندم و با وجود تمام خستگیام نشستم پای دار قالی. باید هرچه سریعتر تمومش می‌کردم. آخه دلم گواه بد میداد. حس می‌کردم که حالا که پسر حاجی نشونی خونه رو داره، خیلی زود همه چیزو میفهمه و اون وقته که دیگه هیچ کاری از دستم بر نمیاد. تا صبح پای دار نشسته بودم و میبافتم. دیگه به حدی رسیده بودم که حس می‌کردم کمرم صاف نمیشه. هوا روشن شده بود که دست از کار کشیدم و رفتم کنار بچه‌ها دراز کشیدم. چشمم تازه گرم خواب شده بودن. در خونه باز شد و تو عالم خواب و بیداری بودم که شنیدم گلی اومده خونه. اما اونقدر خسته بودم که حتی توان نداشتم لای پلکمو باز کنم. از اون روزی که دروغم واسه حاجی رو شد، سعی کردم وقت بیشتری صرف بافتن قالی کنم تا هرچه سریعتر بتونیم از این شهر بریم و خلاص بشیم از این همه اضطراب و دلشوره. گاهی حتی تو کل شبانه روز 4 ساعت میخوابیدم تا بتونم فرشو با آخر برسونم. یک شنبه شده بود و من با یه دلهوره عجیبی راهی حجره شدم. اما نمیدونم چرا از صبح دلم عین سیر و سرکه میجوشید. ولی نمیدونستم دلیلش چیه. اما همش حس میکردم یه نفر داره تعقیبم میکنه و هی با ترس و لرز دور و برم و میپاییدم. از فکر این که مبادا جمال پیدام کرده باشه و حالا زیر نظرم گرفته باشه تا جای بچه‌ها رو بفهمه، معده درد وحشتناکی افتاده بود به جونم که حتی حاجی مرتضی هم وقتی نگاهش به صورتم افتاد متوجه شد و گفت: بابام جان، رنگ به روت نمونده. چی کار داری میکنی با خودت؟ سرمو انداختم پایین و نگاهمو دزدیدم. شرمنده حاجی، امروز زیاد رو به راه نیستم. اینو گفتم و رفتم توی پستو. اون روز از ترس اینکه خیال میکردم جمال پیدام کرده و داره تعقیبم میکنه، سعی کردم با کارای پستوی حجره خودمو سرگرم کنم و هرچی حاجی میگفت تمیز بودن اونجا زیاد مهم نیست، اصرار میکردم که نه، خیلی گرد و خاک گرفته همه جا رو، پس باید امروز اونجا رو تمیز کنم. بعد از ظهرم زودتر از همیشه حال بدمو بهونه کردم و ازش اجازه گرفتم تا زودتر برم خونه. خیر سرم میخواستم سر موعد همیشگی از حجره نزنم بیرون تا اون کسی که دنبالمه گمم کنه و به هدفش نرسه. اما وسطای راه بودم که بازم صدای پا دنبال خودم میشنیدم. اما به محض اینکه برمیگشتم پشت سرم و نگاه میکردم، هیچ کس نبود. با خودم میگفتم شاید توهم زدم. اما توهم نبود. میشنیدم. جوری حالم بد بود که دلم میخواست گوشه خیابون بشینم و هرچی توی معده‌ام ریخته بودم و بالا بیارم. فقط خدا میدونه به چه بدبختی خودم رسوندم سر کوچه و تا دم خونه دویدم و کلیدو توی قفل در چرخوندم. گلی داشت لباسای شسته شده ی بچه‌ها رو روی بند پهن می‌کرد. سلام دیارا خانم. چه عجب زود برگشتی. امروز دیگه رفو کردن نداشتی نه یا نه؟ با عجله درو پشت سرم بستم و دویدم کنارش. گلی، به دادم برس که بدبخت شدم. از صبح که از خونه زدم بیرون، یه نفر داشت دنبالم می‌کرد. تا همین الان. به خاطر همینم زودتر از حجره زدم بیرون. ولی بازم بودش. بیچاره شدم گلی. گلی اخماشو کشید تو هم. چی داری میگی بچه؟ یعنی چی این حرف؟ درست توضیح بده ببینم کی بود؟ چه شکلی بود اصلا؟ با این حرف گلی گیج و منگ نگاش کردم. با تو هم دارم میگم کی بود؟ یارو چه شکلی بود؟ نمیدونم. به خدا نمیدونم. ندیدمش اصلا. یعنی چی که نمیدونی؟ مگه نمیگی یه بیشرفی دنبالت میکرد؟ خب چه شکلی بود؟ کلافه ازش فاصله گرفتم و چادرمو از سرم کشیدم و انداختم رو بندرختی. اصلا ندیدمش. ولی همش صدای پا پشت سرم میشنیدم. اما تا برمیگشتم نگاش کنم میدیدم هیچکی نیست. گلی عصبی بازومو چنگ زد. دختر، واسه همچین چیزی اینجوری رنگت شده این گچ؟ یعنی هیچ کسو ندیدی بعد اینجوری قربت بازی در میاری؟ حالت خوبه تو؟ به خدا دارم نگرانت میشم. مختا برداشته از بس کار کردی و شبا نخوابیدی. گریم گرفته بود. خودمم میدونستم حرفا و رفتارام به نظر عجیب غریب میاد. ولی من حسش کرده بودم. نشستم لب ایوون و دستم رو روی چشمام گذاشتم. گلی کنارم نشست و بغلم کرد. میدونم تو شرایط سختی هستی. همش استراب داری که نکنه جمال پیدات کنه. ولی دختر، خب اینجوری از پا در میای و مریض میشی. یکم تحمل کنی خلاص میشیم از این وضعیت. صورتمو با آستین پیرهنم پاک کردم و نگاهی به گلی انداختم. یه جوری نگران نگام میکرد که حس کردم داره فکر میکنه خل شدم. ولی من مطمئن بودم یکی داشت منو میپایید. یه روبی از رفتن گلی میگذشت و من هنوز روی پله های دم اتاق نشسته بودم. گلی اونقدر زیر گوشم خوند و از آینده و زندگی جدیدمون توی شهر دیگه گفت تا حالم بهتر شد. هوا تاریک شده بود، از بس بیرون نشسته بودم و نوک انگشتام یخ بسته بود. اما همین که خواستم از روی زمین پاشم و
برم تو خونه صدای زنگ در بلند شد. با شنیدن صدای زنگ قلبم از جا کنده شد. آخه تو این مدتی که اونجا بودم هیچ وقت هیچ کسی در این خونه رو نزده بود. یعنی کسی با ما کاری نداشت و من و گلی جفتمون کلید داشتیم. اولش تصمیم گرفتم در رو باز نکنم و بذارم هر کی که هست اونقدر پشت در وایسه تا خسته بشه. ولی صدای زنگ دری که بی وقفه زده میشد مجبورم کرد برم سراغش تا قبل از اینکه در و همسایه خبر بشن. چادرم رو روی سرم کشیدم و لای در رو باز کردم. کوچه تاریک بود، نمیتونستم خوب ببینمش. ولی صداشو میتونستم تشخیص بدم. سلام گلی خانم. پسر حاجی اون موقع دم خونه ما چی میخواست؟ چادرم رو جلوتر کشیدم و لای در رو باز کردم و نگاهی تو کوچه انداختم. خلوت بود. سلام آقا مصطفی. اتفاقی افتاده؟ چرا اومدین اینجا؟ میخوام باهاتون حرف بزنم. اگه اشکالی نداره چند لحظه بیام داخل حیاط. دست باچه چادرم رو جلوتر کشیدم. شرمنده آقا مصطفی. من یه زن تنهام، خوبیت نداره یه مرد جوون بیا تو خونم. مصطفی محجوب سرشو انداخت پایین. میدونم. درکتون میکنم به خدا. ولی خب اینجوری اینجا وایسم که بدتره. راست میگفت. اگه تو کوچه وای میستاد و حرف میزد، دیر یا زود یکی میدیدش. اما خب مشکل من فقط این نبود. میترسیدم بیا تو و بچه‌ها رو ببینه. ولی بالاجبار از جلوی در کنار رفتم و دعوتش کردم بیا تو. شناخت زیادی روی مصطفی نداشتم. ولی حاجی رو خیلی خوب میشناختم. از اون مردای ناب روزگار بود که یه بازار رو سرش قسم میخوردن. از اونایی که خیلی بیشتر از اون چیزی که فکرشو میکردم مرد بود. مصطفی خیلی معذب نگاهش رو دوخته بود به موزاییکای کهنه‌ای کف حیاط. روبروش وایسادم و گفتم پسر حاجی چیزی شده؟ خدایی نکرده زبونم لال واسه حاجی اتفاقی افتاده. به خدا دیگه دارم نگران میشم. مصطفی سرش رو بالا آورد و نگاه محجوبش رو دوخت بهم. اما یه چیزی ته نگاهش بود که دلم هوری ریخت با این. ببخشید اینجوری نگرانتون کردم. ولی مجبور بودم. باید حتما باهاتون حرف میزدم. باید تکلیف یه سری چیزا مشخص میشد. دلشوره‌ای که افتاده بود به جونم لحظه به لحظه بیشتر میشد. سام پشت شیشه وایساده بود و زور زده بود به ما. مصطفی رد نگاهمو گرفت و خیره شد به سام. میشه اسم واقعیتون رو به هم بگید؟ گیج و منگ نگاش کردم. حتی فکرشم نمی کردم به این زودی دروغم رو شده باشه. در حالی که سعی می کردم خودم عادی نشون بدم گفتم چطور مگه پسر حاجی؟ اسمم گلیه دیگه. ببخشیدا. ولی گلی اون خانومیه که همین چند دقیقه پیش رفت سر کارش. میخواید بگم کجا رفت و اسم جایی که کار میکنه چیه؟ احساس میکردم در و دیوار حیاط و کل خونه دور سرم میچرخه و صدای مصطفی هی تکرار میشه. گلی خانم حالت خوبه؟ دستشو که داشت میومد طرفم تا کمکم کنه پس نیفتم و پس زدم و آوار شدم رو زمین. چی از جونم میخوای؟ هان اومد اینا رو به هم بگی که چی؟ آره دروغ گفتم چون مجبور بودم. چون لنگ پول بودم. باید شکم بچه هامو سیر میکردم. یواش در و همسایه میشنون. حالم خراب بود. مصطفی دو زانو روبروم نشسته بود و با چشمای نگرانش نگام میکرد. جلو رو شرمنده بودم و ازش خجالت میکشیدم. اونا آدمای خوبی بودن. از اینکه دروغایی به این گندگی بهشون تحویل داده بودم واقعا شرمنده بودم. صدای گریه بهار که بلند شد مجبورن از جام بلند شدم و رفتم تو اتاق. اما در رو باز گذاشتم. مصطفی پشت سرم اومد. اما بدون اینکه حرفی بزنه دم در ایستاده بود و زور زده بود به بچه‌ها. بهار رو بغل کردم و گذاشتم روی پاهام تا خوابش ببره. سام و امید از ترس مرد غریبی که دم اتاق ایستاده بود و نگاهشون میکرد پلک نمیزدن. مغموم گفتم بفرمایید تو، بیرون سرده. بدون اینکه جوابمو بده کفشای براقش رو در آورد و اومد توی اتاق و در رو پشت سرش بست. یه جوری با دقت به همه جای اتاق نگاه میکرد که انگار تا حالا پاشو توی همچین خونه‌ای نذاشته. همونطور که بهار رو روی پام تکون میدادم گفتم من واقعا متاسفم که مجبور شدم به حاجی دروغ بگم. ولی به خدا چاره‌ای نداشتم. شما که دارید وضعیت منو میبینید. به اون کار احتیاج داشتم. بله میبینم. ولی درک نمی‌کنم چرا با سجل کسی دیگه ای اومدین. مگه سجل خودتون چه مشکلی داشت؟ چشمامو با درد روی هم فشار دادم و لعنتی به خودم فرستادم که از روز اول با دروغ جلو رفته بودم. آخه ماه کی پشت اب مونده بود که الان بار دوم باشه. به سختی لب زدم چون شوهرم نمرده و زنده است.
اگه با سجل خودم می اومدم حاجی میگفت برو رضایت شوهر تو بیار. منم نمیتونستم چون از دستش فرار کرده بودم. در حالی که چشمم به بهار بود از گوشه چشمم متوجه می شدم که هر جمله‌ای که میگم اخمای مصطفی بیشتر از قبل تو هم گره میخوره. تو شرایط بدی گیر کرده بودم و راهی جز گفتن حقیقت نداشتم. همه چیزو واسش تعریف کردم. از ازدواجم با احمد و مرگ و ازدواج اجباریم با جمال و 2 هوایی که هر کاری میکردن تا منو از میدون به در کنن. حرفام که تموم شد مصطفی غمزده نگام کرد. باورم نمیشه. مگه شما چند سالته؟ 18 سال. مصطفی دستی به چشمای سرخش کشید و نفسشو صدادار بیرون داد. میشه برید سجلتونو بیارید؟ با شک نگاش کردم. نگاهشو دوخت به من. ببخشید تو رو خدا. ولی خب بهم حق بدید که نتونم باور کنم. هیچ میدونید چقدر دروغ به حاج بابام گفتید؟ میدونم مجبور بودین. ولی شاید اگه راستشو میگفتید بهتر بود. شاید حاجی کمکتون میکرد. نه واسه خاطر اینکه آقامه. اما واقعا مرد درستیه. همونطور که میبینی تو بازار برخلاف عرفی که هست میونه اون همه پچ و رسوایی به شما اجازه داد بیاید تو حجره کار کنید. کل بازار رو بگردید یه زن تو اونجا پیدا نمیشه. حتی یه پیرزن. چه رسد به زن جوونی چون شما. با در چشمامو گذاشتم رو هم. حرفاش همه حق بود و الانم حق داشت که باور نکنه. از پشت آینه روی تاقچه سجل خودم و بچه‌ها رو بیرون کشیدم و با فاصله کمی رو بروش نشستم و سجل رو گرفتم سمتش. هر چی بگید حق دارید. ولی به خدا اون روزا عقلم بیشتر از این قد نمیداد. خدا شاهده تو شرایط بدی بودم. نمیتونستم خطر کنم و راستشو به حاجی بگم. اولا که شناخت الانم ازش نداشتم و دوما میترسیدم قبول نکنه. اون وقت یه کار خوب پیش یه آدم حسابی رو از دست میدادم. همون جور که من حرف میزدم مصطفی لای سجلمو باز کرد و با دقت نگاش کرد. حالا میخواید چی کار کنید؟ تا کی میخواد این دروغو کش بدید آخه؟ خجلتر از قبل سرمو انداختم پایین. به خدا ازتون خجالت میکشم. ولی اگه بتونید در حقم برادری رو تموم کنید و به حاجی چیزی نگید ممنونتون میشم. همین چند روز آینده قراره با گلی از این شهر بریم. تا اون روز شما تحمل کنید. بعد که رفتیم هر چی خواستید به حاجی بگید. چقدر میشناسی گلی رو؟ میدونستم میخواد چی بگه. اون ته و توی همه چی رو در آورده بود. بیشتر از خودم میشناسمش. گلی فقط رفیقم نیست آقا مصطفی. اون تنها کسیه که تو این دنیا دارم. انگار که فهمیده بود حرف بدی زده و من ناراحت شدم. معذب دستی به تحریشش کشید. ببخشید. نمیخواستم توهین کنم. فقط سوال کردم. آخه اصلا جای خوبی کار نمیکنن. سرمو انداختم پایین و با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد گفتم آقا مصطفی، منم قبل از ازدواجم با احمد شوهرم یه تایم خیلی کوتاه همونجا کار میکردم. اگه شوهرم نبود و نجاتم نمیداد بیشک حال روز الان منم عین گلی بود. حرف از دهنم تموم نشده چنان سکوت سنگین و طولانی افتاد بینمون که احساس میکردم دارم تو اون اتاق هوا واسه نفس کشیدن کم میارم. از اون سکوتا که نمیدونی تا کی و کجا قراره کش بیاد و حاضر نیستی هیچ جوره واسه شکستنش تلاش کنی. چون اصلا چیزی واسه گفتن نداری که بتونی بشکنیش. کنارش معذب و کلافه بودم. دلم میخواست بره و تنهام بذاره تا یه فکری به حال زندگیم کنم. انگار که فکرمو خوند که یه یا علی گفت و از جا بلند شد. دیارا خانم، باز شرمندم که مزاحمتون شدم. چند روزی میشد که بهتون شک کرده بودم. باید هر جور شده بود باهاتون حرف میزدم. فقط امیدوارم تصمیم درستی واسه زندگیتون گرفته باشید. وقتی که رفت همونجا پشت در نشستم و واسه بخت بعدم اشک ریختم. آخه بدشانسی تا کجا؟ چی میشد اگه چند روز دیگه هم به چیزی شک نمی‌کرد تا ما راحت از اینجا بریم؟ تا صبح 1000 تا فکر به سرم زد. هیچ کاری هم نمیشد کرد جز اینکه قید تموم کردن قالی رو بزنیم و همین امروز فردا فرار کنیم. از کجا معلوم مصطفی به حرفم گوش بده و عالم آدمو خبر نکنه؟ من که شناخت کافی ازش نداشتم. اون الان همه مشخصات منو میدونست و حاجی هم که کامل جمالو میشناخت. پس باید هر چه سریعتر بار و بندیلمون رو جمع کنیم و فرار کنیم. تا صبح هر بار که چشمام گرم خواب شد دیدم که مصطفی و حاجی دست تو دست خانبابا و جمال پشت در وایسادن. جوری که وقتی گلی در حیاطو باز کرد وحشت از خواب پریدم و شوکه نگاش کردم. وارد اتاق که شد و منو اونطور دید گفت چته دختر؟ جنی شدی دوباره؟ منم بابا گلی. نکنه خیال کردی اون یارو دزد خیالیت اومده تو خونه؟ کفری نفسمو دادم بیرون. کاش همینطور بود که تو میگفتی.
کاش خل شده بودم و زده بود به سرم و همه حرفام چرت و پرت بود. گلی حاج آواش نگام میکرد که ادامه دادم. گلی اون یارو که تعقیبم میکرد پسر حاجی بود. دیشب که رفتی اومد تو خونه و ته شجره‌نامه جفتمون رو در آورد. گلی کیفش از دستش افتاد و سر خورد و نشست رو زمین و دستشو گذاشت رو سرش و گفت بیچاره شدیم دختر. گلی وقتی فهمید مصطفی میدونسته که اون کجا کار میکنه حسابی ریخ به هم. نگاش کردم و گفتم حالا چه خاکی تو سرمون کنیم گلی؟ ازش خواستم به حاجی چیزی نگه تا ما بریم، ولی بعید میدونم زبون بده هم بگیره. گلی همون جور که لب و لوچش آویزون شده بود با صدای گرفته‌ای لب زد چاره‌ای نداریم دختر، باید جمع و جور کنیم و همین فردا فلنگو ببندیم. والا اینجور که این یارو توی همه چی رو در آورده بعید میدونم دندون رو جیگر بذاره و هیچی نگه. چنان استرابی به جونم افتاده بود که نگو و نپرس. رو پول فروش قالی خیلی حساب کرده بودم و اینجوری میترسیدم دستم خالی بمونه. اما چاره چی بود؟ پاشو دختر، وقت تلف نکن، وسایل به درد بخور و ضروری رو جمع کن تا امشب که رفتم کاباره با اسمال تصفیه کنم و فردا به محض اینکه برگشتم یه اتول بگیریم و بریم. هرچی بیشتر تو این شهر بمونیم بیشتر تو باطلاق فرو میریم. حرفش حق بود، اما من و بچه‌هام چیز زیادی نداشتیم که بخوام جمع و جورشون کنم. واسه همین به گلی کمک کردم تا هرچی که میخواد جمع کنه و توی ساک دستی بزرگی که کنار پاش گذاشته بود بچینه. یه حال غریبی داشتیم، یه اضطراب و نگرانی توأم با خوشحالی. اضطراب واسه این بی‌موقع رفتنمون و خوشحال واسه راحت شدنمون از این وضعیت. وقتی میخواستم سجلامون و همراه پولامون توی ساک بذارم انگار یکی با پتک کوبید توی سرم. وای گلی، بیچاره شدیم. اینقدر این مدت این جمله رو تکرار کرده بودم که رنگ گلی به محض شنیدنش شد عین ماست. باز چی شده؟ سجله تو حجره دست حاجیه. گلی تفلک دو دستی کوبید تو سرش و ولو شد رو زمین. وای دختر، رسما بیچاره شدیم. حالا باید تا پنجشنبه صبر کنیم که بری حجره و یه جوری سجل تو ازش کش بری. کل هفته رو با گلی درگیر جمع و جور کردن بساط زندگیمون بودیم. البته بیشتر بساط زندگی گلی بود تا من که جز یه بخش لباس و چندرغاز پسنداز چیز دیگه ای نداشتم. گلی هر چیزی رو که خیال میکرد به دردش نمیخوره به در و همسایه با یه قیمت خیلی کم میفروخت و وسایل به درد بخورش رو بسته بندی میکرد. جوری که کل زندگی ما 5 نفر شد، 2 تا کارتون و یه بخچه رخت خواب و یه زیلوی زوار در رفته و 2 تا ساک دستی. پنجشنبه صبح بود که با دعای گلی راهی حجره شدم. اینقدر که گلی زیر گوشم ورد خونده بود اضطرابم جای این که کمتر بشه بیشتر شده بود. تمام شب گذشته رو با هم نقشه کشیده بودیم تا یه جوری حاجی رو از حجره بیرون کنم تا بعد بتونم برم سر کشوی میزش. گلی اونقدر به هم تاکید کرده بود که دست خالی بر نگردم که حاضر بودم هر کاری بکنم ولی اون سجلو به دست بیارم. دست و پاهام میلرزید و به زور سمت حجره قدم برمی‌داشتم. حس می‌کردم حاج مرتضی با نگاه اول میفهمه ریگی به کفشمه و دستم واسش رو میشه. پامو که توی حجره گذاشتم تا نگاهم به جای خالی حاجی افتاد انگار یکی بار سنگینی که روی دوشم بود و برداشت و گذاشت رو زمین. نفس عمیقی از ته دل کشیدم و واسه خاطر اینکه مطمئن بشم حاجی توی حجره نیست چند باری سلام دادم و صداش کردم، ولی نبود که نبود. انگار که بخت اون روز برخلاف تموم روزای زندگیم با من یار بود. زیر لب بسم اللهی گفتم و رفتم سمت میزش، اما دستم از شدت اضطراب و نگرانی میلرزید و به زور تونستم کلیدو توی قفل کشو بچرخونم. کشو پر پول بود و از اینکه اگه یه وقت حاجی سر برسه و خیال کنه اومدم سر وقت پولاش، عرق سرد روی تنم نشسته بود. خوب که نگاه کردم پر بود از کاغذای پاره دست نوشته ی حاجی و اسکناسای نو تا نخورده‌ای که حتی نمیدونستم چند تومنیه. کلافه و سرگردون دنبال سجل گلی میگشتم و هرچی زمان بیشتری میگذشت حال منم خرابتر میشد که یه آن صدای یه نفر رو از پشت سرم شنیدم. دنبال این میگردی؟ با شنیدن صدای مصطفی که درست پشت سرم دم پستو ایستاده بود و سجل گلی رو توی دستش تکون میداد سر جام خشکم زد و احساس کردم دنیا همونجا تموم شد. دلم میخواست اون لحظه زمین دهم باز کنه و برم توش. نمیدونستم از شدت خجالت چی باید بگم، ولی خودمو نباختم و آروم گفتم دست شما درد نکنه. مجبور شدم بی اجازه حاجی برم سر میزش. نیازش دارم. اگه میشه لطفاً بدیدش بهم. مصطفی سجل رو محکم‌تر از چند لحظه قبل توی چنگش گرفت. واسه چی نیازش داری؟ نکنه میخوای فرار کنی؟
از اینکه اینقدر رو کرو راست با هم حرف میزد هرسم گرفت. گلی گفته بود اگه کسی مچمو گرفت به هیچ وجه لو ندم که قراره فرار کنی و یه جوری ماسمالیش کنم که سجلو واسه کاری نیاز دارم. واسه همین نفس عمیقی کشیدم و گفتم نه خیر پسر حاجی، نمیخوام فرار کنم. شما که خودت خوب میدونی سجل مال من نیست، صاحبش نیازش داره. با حالت مسخره‌ای لبخند زد و سرشو تکون داد. بله شما درست میفرمایید. سعی کردم طعنه‌ای که توی حرفش بود و به خودم نگیرم. کشوی میز حاجی رو بستم و رفتم کنارش. تصمیم دارم قالی رو تموم کنم بعد برم، چون به پولش نیاز دارم. مصطفی بیچک و چونه سجل گلی رو گرفت طرفم و از حجره زد بیرون. کلافه از اتفاقای پیش اومده چند وقت اخیر نفسمو دادم بیرون و نشستم روی فرشای تا شده کنج حجره. دلم واسه اون حجره و بابام جان گفتنای حاجی تنگ میشد. اون مرد سومین مرد خوبی بود که خدا سر راهم قرار داده بود و من تا آخر عمر مدیون تمام خوبیاش بودم. در حقم پدری کرده بود. تا غروب عین اسفند رو آتیش تو حجره میچرخیدم و سعی میکردم تمام کارای نصف و نیمه رو تموم کنم. لحظه آخری که حاجی مزد اون روزمو گذاشت کف دستم جوری بغض گلومو گرفته بود که اگه چند ثانیه بیشتر میموندم تو حجره قطعاً همه چیزو راست حسینی میذاشتم کف دستش. وقتی ازش خداحافظی کردم خیال میکردم اون دیدار آخرمونه و دیگه نمیتونم تا آخر عمرم ببینمش. غافل از این که زمونه بازی‌های جدیدی تو چنتش داره و میخواد واسم رو کنه. از بازارچه که زدم بیرون تمام راه رو تا خونه اش ریختم. به خاطر دروغایی که به حاجی گفته بودم و تمام معرفت و مهربونیایی که اون پدرانه خرجم کرده بود. تو راه تصمیم گرفتم گلی رو راضی کنم تا شبونه وسایل و بار بزنیم و بریم. به خاطر برخورد امروزم با مصطفی استراب عجیبی افتاده بود به جونم. وقتی رسیدم خونه و ماجرا رو واسه گلی تعریف کردم پیشنهادم رو رد کرد. میگفت امشب باید حتما بره کاباره و فردا به محض اینکه برگشت میتونیم راهی شیم. اون شب یکی از سخت‌ترین شبای زندگیم بود. شاید حتی بتونم بگم سخت‌تر از شبی که میخواستم از امارت فرار کنم. خسته و کلافه بعد از خوابوندن بچه‌ها نشستم یه گوشه و به زندگیم فکر کردم. به روزگاری که تا میتونست بهم سخت میگرفت. خوب که نگاه میکردم میدیدم بعد از مرگ آقام همش در حال فرار بودم. فرار از حشمت و نگاه‌های هرز و کثیفش. فرار از اسمال و کاباره نحسش. فرار از امارت و تله‌ای که بانو و گلنسا واسم گذاشته بودن. و حالا هم فرار از جمال و مصطفی. چقدر دیگه باید فرار میکردم؟ تا کی باید فرار میکردم؟ اصلا کی قرار بود زندگی من رنگ آرامش به خودش بگیره؟ اونقدر همونجا نشستم و به خدا گله کردم که بالاخره خوابم برد. آفتاب زده بود که صدای گلی رو بالای سرم شنیدم. هاشو دختر، هاشو که الان وقت خواب نیست. یالا بجم که وقت رفتنه. لپاش گل انداخته بود و ته صداش میلرزید. اونقدر به هول و بلا افتاده بود که به دل منم ترس انداخت. هول تمام وسایل رو دم در چیدم. تو همینجا بمون پیش بچه‌ها، من میرم یه اتل کرایه کنم. گلی که همیشه تحت هر شرایطی آرامشش رو حفظ می‌کرد، یه جوری دستپاچه و هول بود که حال منم خراب شده بود. بچه‌ها خواب بودن و هوا یکم سوز داشت. لایه در رو باز گذاشتم و نشستم رو پله‌ها تا گلی برگرده. هنوز چیزی از رفتنش نگذشته بود که صدای خشخش پایی رو پشت سرم حس کردم و به خیال اینکه گلی پشت سرمه با ذوق برگشتم طرفش. چه زود برگشتی؟ اتول گرفتی؟ اما با دیدن قیافه گرفته و اخموی مصطفی قلبم واسه یه لحظه تو سینم از تپش وایساد. دیار خانم، خیلی بده که این نقل و نبات دروغ تو دهنتون میچرخه. نمیدونم به خاطر ناشتا بودنم بود یا رو شدن دروغم پیش مصطفی که حس میکردم تو پاهام جونی نمونده و هر آن ممکنه نقش زمین بشم. به زور خودم رو جمع جور کردم تا گزک دستش ندم و نفهمه که ازش میترسم. سلام پسر حاجی، این موقع روز اینجا چی کار میکنی؟ خدایی نکرده مشکلی پیش اومده؟ مصطفی با اخمایی در هم اشاره‌ای به وسط بغل پام کرد. مشکل من دروغای شماست که تمومی نداره دیار خانم. من بهتون اعتماد کردم و سجلو دادم دستتون. اون وقت اگه نمیرسیدم میخواستی به همین راحتی دستامو بذاری تو پوست گردو و بری؟ اون وقت جواب حاجی رو من چی میدادم؟ هان؟ از لحن طلبکار شرسم گرفت و اخمامو کشیدم تو هم. دزدی که نکردم آقا مصطفی. والا دینی هم گردنم نیست. میخوام برم پی زندگیم. میمونه حساب کتاب دروغام به حاجی که میره واسه اون دنیا. ربطی به شما نداره. انگار که از لحن تند و عصبیم جا خورده بود که یه قدم عقب‌تر رفت و یکم منومن کرد. ولی خیلی سریع برگشت به موضع طلبکارانه خودش.
اما من خودمو مسئول میدونم در قبال خانواده‌ای که سالهاست میشناسمشون و دارن در به در دنبال نوه‌هاشون میگردن. آخ از اون لحظه‌ای که انگار یکی یه سطل آب یخ خالی کرد رو سرم. دیگه نمیتونستم تحمل کنم. همونجا روی پله نشستم و با التماس دور زدم به چشمای عصبیش. تو رو جون هر کسی که دوست داری پسر حاجی این کارو با من نکن. به خدا اونا اگه پیدام کنن بچه‌ها ما ازم میگیرن. من جز این 2 بچه هیچ کسی رو تو دار این دنیا ندارم. غمی که نشست توی چشمای عسلیشو خوب حس می‌کردم. دستی به تحریش قهوه‌ای رنگش کشید و پشت کرد بهم. من خودمو در قبال ناموس احمد و بچه‌هاش مسئول میدونم. اون رفیقم بود دیارا خانم. رفیق میدونی یعنی چی؟ هنوز داغش رو دلمه. هنوز که یادم میاد آخرین باری که اومد حجه نتونستم ببینمش قلبم تیر میکشه. انتظار نداشته باش وایسم نگاه کنم چجوری زن و بچه‌هاش آواره میشن. از اینکه اسم احمدمو از دهن پسر حاجی میشنیدم یه حس عجیبی بهم دست داد. حسی که باعث شد خجالتو کنار بذارم و به بغضی که از لحظه دیدنش نشسته بود تو گلوم اجازه که باریدن بدم. با دستام صورتمو پوشونده بودم و بی صدا اشک میریختم که گلی از راه رسید. اینجا چه خبره؟ شما کی هستی آقا؟ تو چت شده دختر؟ چرا آبخوره میگیری؟ یالا پاشو ببینم. اشکامو با لبه رو سرین پا کردم و با صدای گرفته‌ای رو به گلی لب زدم. آقا مصطفی پسر حاجی صاحب کارم. گلی اما بدون اینکه حتی یه ذره ترس مهمون صورتش بشه با اخمایی در هم رو کرد به مصطفی. امری باشه پسر حاجی. چه کار واجبی داشتی که کله سحر شما رو کشونده دم این خونه؟ مصطفی زیر لب لا اله الا اللهی گفت و رو کرد به من. طرف حساب من دیارا خانومه. با شما حرفی ندارم. از اینکه مصطفی اینجوری با گلی برخورد میکرد ناراحت شدم. میدونستم به خاطر شناختیه که از کارش داره. عین گلی اخمامو کشیدم تو هم و سینه به سینه مصطفی در اومدم. انگار از وجود گلی بود که اینطور دل و جرأت پیدا کرده بودم. ببین پسر حاجی آسمون بری زمین بیای من بچه‌هامو برمیدارم و از این شهر میرم. حالا امروز نه فردا نشد یه روز دیگه. ولی بالاخره میرم. پس سعی نکن جلومو بگیری. مگه نمیگی رفیق احمدی؟ خب بیا و در حقم برادری کن. بذار برم. به خدا که نجای من توی این شهره، نجای بچه‌هام تو اون عمارت. گلی عصبی پرید میون من و مصطفی. دختر، چرا آسمون ریسمو سر هم میکنی واسش؟ به احدی دخلی نداره که تو کجا میری. باباته یا داداشته یا آقا بالا سرت که ازت حساب پس میگیره. گلی یه جوری عصبانی بود که میگفتم هر آن ممکنه با مصطفی دست به یقه بشن. دستشو گرفتم و کشوندمش سمت خونه. ولی کوتاه بیا نبود. انگشت اشاره‌شو گرفت رو به مصطفی و با صدای بلند داد زد. را بیفت آقا. اینجا هم وای نستا. برو خدا روزی تو یه جا دیگه حواله کنه. خجالت زده از رفتار تندش هولی شدم تو خونه و هرچی شرم و خجالت تو دلم بود و ریختم تو چشمام. شرمندم آقا مصطفی. گلی این روزا حال خوبی نداره. یعنی هیچ کدوممون نداریم. خواهش میکنم برو و پشت سرتم نگاه نکن. قول میدم این کارتو تا آخر عمرم فراموش نکنم. توی نگاهش یه چیزی بود که نمیذاش باهاش بد رفتار کنم. کلافه سری تکون داد و فاصله‌شو با هم کمتر کرد. دیارا خانم، من اینجام تا کمکتون کنم. نمیدونم چرا رفیقتون خیال میکنه قسم اذیت و آزار شماست. ولی به امام غریب قسم ناموس احمد عین ناموس منه. اومدم تا کمکتون کنم. من از اولشم نمیخواستم شما رو برگردونم تو اون عمارت. من خیلی بیشتر و بهتر از شما جمالو میشناسم. حتی میتونم لحظه به لحظه زندگی گذشته و ماجرای خاطرخواهیش با دختر کلی رو واسهتون تعریف کنم. واسه همینه که بهتر از هر کسی درکتون میکنم که بترسید از اون آدما. میخوام کمکتون کنم از این شهر برید یه جای امن، یه جایی که دست کسی بهتون نرسه. با شک و دودلی نگاش کردم. باورم نمیشد مصطفی بخواد کمکم کنه از این شهر برم. انگار که خودش هم حالمو خوب میفهمید که یه لبخند مهربون نشوند روی لبش. به من اعتماد کنید. آخه 2 زن تک و تنها میخواید کجا برید؟ من میرم تو اتومبیلم که سر کوچه پارک میشینم. شما هم با رفیقتون حرف بزنید. اگه راضی بودین یه علامت بدین تا اتولو بیارم تو کوچه و وسایلو بار بزنیم. بدون اینکه جوابشو بدم برگشتم تو حیاط در و پشت سرم بستم. باورم نمیشد اونقدر به خانواده خان بابا نزدیک بود که نه تنها از جیک و پوک احمد که رفیق صمیمیش بود خبر داشت که از شخصی ترین مسائل زندگی جمالم با خبر بود. اما یه حسی ته نگاهش بود که به هم میگفت باورش کن. میگفت دروغ نمیگه. میگفت این فکر و خیالای منفی رو از ذهن دور کن دیارا. گلی عصبی توی ایوون ایستاده بود و نگاه میکرد. چی شد خانم؟ بله رو دادی؟
خسته و کلافه بودم و اضطرابمونم و بریده بود و گلی با این تیکه انداختناش بیشتر داغونم میکرد. گلی، تو رو خدا یکم زبون بده هم بگیر. مصطفی میخواد کمکمون کنه. گفت میبرتمون یه شهر دور. اون وقت رو چه حساب؟ خاطرخواه چشم و ابروی سیاه من شده یا قد و بالای رعنای تو؟ از لحن هرسارش خندم گرفت، ولی میدونستم اگه بخندم دونه بدونه یه گیسامو میکنه و میذاره کف دستم. گلی، هیچ میدونستی مصطفی رفیق احمد بوده؟ اما نه، از کجا میخواستی بدونی؟ خودم هم تازه فهمیدم. اون میگه میخوام بهت کمک کنم که از دست جمال فرار کنی. تو رو خدا نه نیار گلی. کلافه این پا اون پا کرد و گفت باشه، به جهنم. 4 روزم و بالا گردن این یارو میشیم. اگه دیدم سر و گوشش میجنبه اما میونه راه سنگ قلابش میکنم. گفته باشم. نگاش که کردم گفت خیلی خوب، بجنب که وقت نداریم. وقتی گلی رضایت داد که با مصطفی همراه بشیم، یه جورایی ته دلم آروم گرفت و رفتم وسط کوچه و رو به شورلت کرم رنگی که سر کوچه پارک شده بود با دست اشاره زدم. مصطفی توی چشم به هم زدن اتول نزدیک خونه آورد و همون جور که تون تون بخچه‌ها و وسایل رو تو صندوق عقب جا میداد رو کرد به من. دیارا خانم، فرشتو تموم کردی؟ ناراحت ساک دستی گلی رو دادم دستش. نه والا، فرصت نشد. مجبورم همینجوری ولش کنم تو این خونه تا شاید مستاجر بعدی به کارش بیاد و دردی ازش دوا کنه. ای بابا، حیف این همه زحمتشو کشیدی. بذار ببینمه، شاید تونستم تو اتول جاش بدم. اینطور میتونی با خودت ببریش. همینجور که این حرفو میزد یا الله گویان راه افتادم تو اتاق. با دست مطبخ اشاره کردم و گفتم از این طرف. گلی تا ابروشو بالا داد و کنارم وایساد و بیخ گوشم لب زد. آب من هیچ جوره با این آقا توی جوب نمیره. چه زودم به سرخاله شد. بفرما آقا مصطفی، بفرما، تو خجالت نکش. با آرنجم سقلمه‌ای به پهلوش زدم. ای گلی، زشته. این چه طرز حرف زدنه؟ بیچاره میخواد ثواب کنه، کبابش نکن دیگه. ایشالا که قصدش ثواب باشه دیارا خانم. ولی من قد موهای روی سرت مرد توی زندگیم دیدم. خیلی بیشتر از تو این جماعت رو میشناسم. اینا یا فکر شکمشونن یا به محض اینکه دیدم مصطفی داره به همون نزدیک میشه، تک سرفه این مصلحتی کردم تا گلی بی خیال ادامه یه حرفش بشه. چی شد آقا مصطفی؟ میشه کاریش کرد؟ مصطفی با اخمای درهم نگاهش رو از گلی گرفت و زور زد به من. داره قالی زیاد بزرگ نیست. میتونم یه جوری جاسازش کنم رو سقف اتول. البته شاید یکم چله ها شلوول بشن. اما بعد که رسیدیم مقصد خودم واسهتون چله کشیش میکنم دوباره. حیف آخه. آخرای کاره. از اینکه مجبور نبودم اولین کارم و همینجوری به امون خدا ول کنم و برم، تو پوست خودم نمی گنجیدم. واسه همین زیر لب ازش تشکر کردم. ولی گلی همچنان با اخمایی در هم نگاش میکرد. خب دیگه، خواهشاً را بیفتیم که ظهر شد. نمیخواید که عالم آدم بفهمن داریم با یه مرد غریبه فرار میکنیم. از لحن طلبکار گلی خجالت کشیدم و لبامو به دندون گرفتم که مصطفی برگشت سمت مطبخ و دار قالی رو بلند کرد و همون جوری که میرفت سمت در خطاب به گلی لب زد. حقم دارید. اونجایی که شما تمام عمرتون رو گذروندید، آدم درست و حسابی رفت و آمد نمی‌کرده که بخواد فکر و خیالای درست و حسابی تو سرش باشه. وای که از شرم تیکه‌ای که مصطفی به گلی انداخته بود، تمام تنم گر گرفت و از ترس برخورد گلی چشمم رو هم گذاشتم. ولی در کمال تعجب صدای قهقهه‌ای عصبیش باعث شد چشمامو باز کنم. بفرما دیار خانم، تحویل بگیر. همینم مونده بود که این پسره دوزاری حاجیتون منو سکه یه پول کنه. والا از قدیم گفتن اونی که به ما نری. ناراحت دستمو روی لباش گذاشتم. گلی جان، مرگ من بس کن. یه چیزی تو پروندی، یه چیزی اون پرون. همینه دیگه. جواب های هویه. انتظار نداشتی که بعد از اون حرفا قربون صدقت بره که. بیا بریم بچه‌ها رو آماده کنیم که الان است که در و همسایه ها بریزن تو کوچه. گلی بغ کرده با اخمای درهم سامی رو از خواب بیدار کرد و امید و بغل گرفت. رخت خواب بچه‌ها رو جمع کردم و بخچه پیچ کردم. بهارا هم بغل گرفتم و نگاه آخرمو به در و دیوار خونه انداختم. امیدوار بودم خونه جدیدمون پر باشه از آرامش و اتفاقات خوب. مصطفی گره آخر رو به تنابی که دور تا دور اتول پیچونده بود زد و اومد طرفم و رخت خوابا رو از دستم گرفت. روی صندلی عقب کنار سام و گلی جا خوش کردم. مصطفی وقتی پشت فرمون نشست از تو آینه نگاهی بهمون انداخت. نمیخواید خونه رو تحویل صاحبش بدین؟ با این حرفش نگاهی به گلی انداختم
که سرشو به شیشه ماشین چسبونده بود. این خراب شده مال اسماله. لازم نیست تحویلش بدیم. شب نشده میفهمه که فرار کردم. خودش میاد سر وقتش. نگاه مشکوک مصطفی که به نگاه شوک‌زده من گره خورد. دلم میخواست همون لحظه بتونم برم جایی که تا آخر عمر دیگه نگاهم به چشماش نیفته. یعنی خونه‌ای که تمام این مدت من و بچه‌هام توش زندگی می‌کردیم و سقف بالای سرمون شده بود، مال اون مردی که بود و من احمق طبق معمول همیشه از همه جا بیخبر بودم. همون شبی که اسماعیل در اون خونه رو با دست کلیدی که دستش بود باز کرد، باید شستم خبردار میشد که خبریه. اما خب چه فایده؟ حالا که دیگه همه چیز گذشته بود. ولی تمام اینا باعث نمیشد که از دست گلی عصبانی نباشم. اونقدر از دستش عصبانی و کلافه بودم که اگه حضور مصطفی مانع نمیشد، داغ دلمو چنان سرش خالی میکردم اون سرش ناپیدا. و خدایی ازش ممنون بودم که بدون هیچ سوال جواب اضافه‌ای اتوبوسش رو روشن کرد و راه افتاد. واسه بار دوم سوار اتومبیلی شده بودم که همیشه آقام تو رویاهاش از خریدنش حرف میزد و منم پا به پاش رویا میبافت و ستایی سوارش میشدیم و میرفتیم به یه سفر دور و دراز. خودم رو روی صندلی چرمی براقش تصور میکردم و مادرم رو در حالی تصور میکردم که روی صندلی کنار راننده جا خوش کرده بود و از ظرف میوه روی پاهاش دونه انگور از خوشه جدا میکرد و دهن آقام میذاشت. چی شد که حالا اینقدر فاصله داشتم با رویاهای بچگیام؟ آقام کجا بود؟ زیر یه خرمن خاک که حتی مطمئن بودم تا الان استخوناشم پوسیده شده. مادرم کجا بود؟ تو خونه یه مردی که با نگاه ناپاکش و با سوء نیتی که نسبت به من داشت منو آواره کوچه و خیابون کرد. حالا من سوار به همون ماشینی بودم که یه شبای آقام اونقدر ازش حرف میزد تا چشمام گرم میشد و به خواب میرفتم و تا خود صبح تو خیالم باهاش سفر میکردم. ببخشید، اگه میشه یکم همینجا بشینید تا من برم به اهل خونه خبر بدم که چند روزی نیستم و یکم وسیله بردارم بیام. با صدای مصطفی از فکر و خیال بیرون اومدم و نگاهی به دور و برم انداختم. توی یکی از محله‌های عیون نشین شهر بودیم. به محض اینکه از اتومبیلش پیاده شد، گلی لب زد. بچه ننه. کلاف از کینه شطوری که گلی از مصطفی بی‌دلیل به دل گرفته بود سرمو به شیش چسبوندم و چشم دوختم به خونه‌ای که مصطفی سعی داشت با کلید توی دستش درشو باز کنه. یه خونه بزرگ که درختای کاج وسط حیاتش حسابی قد کشیده بودن و از پس دیوارای بلندش خودنمایی می‌کردن. چند دقیقه طول کشید که مصطفی با یه ساک دستی تقریباً بزرگ از خونه زد بیرون. گلی به محض اینکه نگاهش به ساک توی دستش افتاد، پرقی زد زیر خنده. مثل اینکه آقا قراره با ما زندگی کنه. چه بار و بندیلی هم جمع کرده. هنوز سر مسئله خونه ازش گفری بودم. واسه همین نگاه چپ چپی بهش انداختم. ببخشید خانوما، شرمنده که معطلتون کردم. آماده اید بریم؟ خواهش میکنم. دشمنتون شرمنده باشه. فقط میشه بگید کجا میخواید ما رو ببرید؟ دستشو گذاشت رو فرمون جلو روش و گفت: دیارا خانم، نمیدونم بابا حاجی بهتون گفتن یا نه، ولی مادر بزرگ پدری من اهل تبریزن و اونجا زندگی میکردن. بعد از مرگشون یه خونه نقلی ازشون به حاج بابا به ارث رسیده که حاجی به عنوان یادگاری همینجوری دست نخورده نگهش داشته. منم تو اون شهر دوست آشنا زیاد دارم. میتونم واسهتون کار جفت و جور کنم. اگه موافق باشید میبرمتون اونجا. سکی، حالا باید شهری ما رو ببری که زادگاهمونه و ننه آقامون اونجان. نه، خدایی گرفتیم اون پسر حاجی. با اضطراب لبمو به دندون گرفتم و نگاهم از روی صورت کلافه گلی سر دادم سمت مصطفی که عصبی دستی به تحریشش کشید و دستشو گذاشت روی صندلی کنارش و برگشت سمت گلی. خانم، من از کجا بدونم خانواده شما اهل کدوم استانن؟ اینم که گفتم اونجا رو انتخاب کردم فقط و فقط واسه خاطر این بود که جا و مکان داریم و راحت تریم. آخه شما که خوب میدونی گذشته من توش چه خبرا بوده. اون وقت چجوری انتظار داری بتونم برگردم تو شهری که یه روزی ازش بیرونم کردن؟ گلی که با بغض حرف میزد دل منم به درد میومد. دستشو تو دستم گرفتم و فشارش دادم. انگار که مصطفی هم به بغض گلی پی برده بود که لحنشو آرومتر کرد. گلی خانم، کسی که تو اون شهر خبر نداره شما تا الان کجا بودی و چی کار میکردی. شاید رفتم به اونجا یه نشونه از خداست که میخواد دست شما رو بذاره تو دست پدر مادرتون. حرفای مصطفی واقعا دلگرم کننده بود. گلی اما بدون هیچ حرفی سرشو به پشتی صندلی تکیه داد و چشماشو آروم گذاشت رو هم. خوب درکش میکردم.
میدونستم چقدر واسش سخته برگشتم به اون شهر و رو در رو شدم با آدمایی که واسه یه تعصب بیجا زندگیشو به باد داده بودن. مصطفی زیر لب بسم اللهی گفت و اتولشو روشن کرد. یه جوری به دار و درخت و خیابونا نگاه میکردم که انگار میخواستم خاطره امروزو واسه همیشه تو ذهنم ثبت کنم. از شهر که زدیم بیرون سرمو چسبوندم به شیشه اتول و گوشمو سپردم به ترانه ملایمی که از دستگاه اتول پخش میشد. تا چشم کار میکرد بیابون بود و برهوت. مصطفی بدون اینکه چشم از جاده برداره رانندگی میکرد و گلی و بچه هم غرق خواب. من اما آشوب و دلنگرون بودم. دلنگرون از آینده و زندگی جدیدی که قرار بود توی اون شهر رو کنار آدمای جدید بسازم. نمیدونم چرا حس میکردم بدبختیام تمومی نداره و تو اون شهرم قراره ماجراهای جدیدی واسم اتفاق بیفته. اونقدر با آینده نامعلوم و اتفاقای سر راهمون فکر کردم که چشمام گرم شد. اما وقتی چشممو باز کردم وحشت زده و هراسون نگاهی دور و برم انداختم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.